سلام و درود به همه دوستان نیکندیش. وقتتون به خیر و شادی. به کانال نیسی دیجیتال خوش اومدید. امروز میخوایم بریم به سر وقت جلسه دوم از سیزنه 2024 که توی اون میخوایم 2 تا لن بسازیم و این 2 تا لن رو با استفاده از یک روتر به همدیگه متصل کنیم و مباحث تئوری مربوط به ارتباط بین 2 تا شبکه و اینترنت ورکینگ رو توش بحث کنیم و شما رو با این مباحث آشنا کنم. بنابراین وقت رو تلف نمی‌کنیم و یک راست میریم سراغ کارم. خب در این جلسه چه کاری میخوایم انجام بدیم؟ اصلی ترین کاری که میخوایم بکنیم این هست که بیایم یک دونه لن را بندازیم. اسمش رو میذارم لن 1 چون قراره توی این جلسه 2 تا لن داشته باشیم. خاطرتون باشه جلسه پیش اشاره کردم برای اینکه ما لن بسازیم احتیاج داریم به سویچ. بنابراین یک سویچ رو اندازی خواهم کرد و چند تا کامپیوتر رو بهش متصل میکنم. سویچ دومی رو هم راه اندازی خواهم کرد و چند تا سیستم هم به اون متصل میکنم برای ارتباط برقرار کردن با 2 تا لن. یعنی وقتی شما سویچ راه اندازی کردین، کامپیوترها رو بهش متصل کردین، لن ساختین، 2 تا لن جداگانه. حالا من میخوام برم و اونها رو هم متصل کنم. برای این کار از دستگاهی استفاده میکنیم به اسم روتر یا مسیریاب. این کار رو میکنیم، میایم با استفاده از مسیریاب 2 تا لن رو به همدیگه متصل میکنیم. موقعی که میخوام صحبت بکنم در مورد روترها، از کابل هایی که لن ها رو به روتر متصل میکنه تحت عنوان بازو نام میبرم. به این روتر توجه کنید، اسمش رو میگذارم R-1. روتر 1. روتر 1 من 2 تا بازو داره، یکیش به سمت لن 1 هست و دیگری به سمت لن 2. فراموش نکنید که ما هنوز توی بحث هامون وارد بحث‌های ون نشدیم و این 2 تا لنی که به هم متصل هستن در حقیقت هنوز حالت لن داره. به این نوع ارتباط اصطلاح اینتر نتورک رو میدیم، یعنی بین شبکه ای. در حقیقت ما 2 تا لن داریم که با استفاده از یک دیوایس روتر میخوایم به همدیگه متصلشون کنیم. اجازه بریم توی پکت تریسر من بهتون نشون بدم که این رو چه شکلی میتونیم انجام بدیم. شاید بد نباشه یه سرچی بزنم توی اینترنت و شکل ظاهری چند نمونه روتر رو بهتون نشون بدم. روترها از لحاظ شکل ظاهری بسیار شبیه سویچ ها هستند و تعداد پورت هاشون خیلی کمتر هست. اگر برم توی فروشگاه دیجیکالا و اونجا یه سرچ انجام بدم، دنبال سیسکو روتر میگردم، نمونه هایی از روترها رو ببینیم. این نمونه ای از یک روتر 2811 است. نمونه دیگه ای شکل ها چون متنوع هست، من شکل های متنوع رو انتخاب میکنم تا شما متوجه بشید که لزوماً روترها یک شکل واحدی رو ندارن. توجه بکنید، این نمونه ای از یک روتر هست که میبینید اگر با دقت بهش توجه بکنید میبینید داره 4 تا پورت بیشتر نیست که البته باز از بین این 4 پورت عملیاتی که شما اینجا میبینید 2 پورتش پورتایی است که برای کارهای روتر استفاده میشه و 2 تای دیگه مقاصد دیگه ای رو دارن، یعنی 2 تاش عملاً برای ارتباط شبکه ها استفاده میشه. 2 تای دیگه یکی پورت کنسولش هست و دیگری هم پورت اکسلیاریشه که بعداً در موردشون بیشتر صحبت میکنیم. اما این نمونه روتر رو اگر دقت کنید 4 تا مکان خالی داره تا اگر شما مایل بودید برید قطعاتی رو خریداری بکنید و بهش اضافه بکنید. به اون قطعاتی که خریداری میکنید و اینجا توی این جاهای خالی وارد میکنید اصطلاحاً میگیم ماژول. این روتر 4 جای ماژول داره که در آینده نزدیک بیشتر در موردشون صحبت میکنیم. باز نمای دیگه ای از این روتر رو با همراه با جعبش ببینیم. بریم سر وقت یک
نمونه دیگه. این نمونه را هم باز اگر نگاهی بندازیم متاسفانه عکسای خوبی من نمیبینم ازش اینجا. یا این شکل و شمایل رو ببینین، این جلوی این روتر هست که یک روتر بی سیم هست، یک روتر بی سیم دو بانده. تو بحث‌های وایرلس حالا باهاش بیشتر آشنا میشیم که منظور از دو بانده یا دوال چنل چی هست. اون دوستانی که دوره MCSA من رو دیدن میدونن که منظور چی هست. در غیر این صورت نگران نباشید، توی همین دوره CCNA در مورد بی سیم، ارتباطات بی سیم صحبت خواهیم کرد. اگر خاطرتون باشه توی جلسه پیش گفتیم مدیا 3 نوع داریم: مسی، فیبر نوری و وایرلس. وایرلس یا بی سیم یکی از معمول ترین راه‌های ارتباطی شبکه ها هست که حالا در آینده نزدیک در موردش بحث خواهیم کرد. توی این عکسی که اینجا می‌بینین پشت یک روتر رو این نگاه کنین، جلوی یک روتر هست، هیچ پورتی نداره، فقط این چراغ‌های راهنما، LED های راهنما که اینجا وجود دارن و در پشتش 2 جای ماژول داره که شما بتونید ماژول اضافه کنید به این روتر و اینجا هم باز پورت های شبکش رو داره. این 2 علامت زرد رنگ حالا احتمالاً فست اترنت یا گیگابیت اترنت خواهد بود و پورت های دیگه که هر کدام کاربردهای خاص خودشون رو دارن. این 2 پورت برای ما اهمیت داره. واسه همینه که وقتی من شکلی میکشم تاکید دارم روی این بازوهای روتر. معمولا 2 تا بازو براش میکشیم، هر چند حالا توی حالتهای پیشرفته یه مقدار جلوتر بریم تو جلسات آینده آشنا میشین. هر کدام این پورت ها خودشون به تنهایی میتونن از پس 10 ها شبکه بر بیان و الزاما یکی لن به یه پورت متصل نمیشه. شما ممکنه 10 ها لن رو به همین یه دونه پورت متصل کنید. ولی توی ابتدای کار برای اینکه بیشتر مطالب از لحاظ مفاهیم برامون جا بیفته، من فعلا به صورت ساده ازشون استفاده میکنم تا مفاهیمش براتون جا بیفته، بتونین به خوبی توی کار ازش استفاده بکنین. حالتهای پیشرفته‌ای که بتونین چندین لن رو روی یک پورت هم بیارید رو قطعا خواهیم داشت توی همین 10-15 جلسه آینده. خب یه سرچی هم توی آمازون بزنم در رابطه با سیسکو روترز. اینها باز میبینید، خب اینا که همش تبلیغاتی خود آمازون هست، داره سعی میکنه به جای سیسکو روترز پیشنهادهای دیگه‌ای به ما بده. اینا اسپانسر هستن. این نمونه های سیسکو روتر رو اینجا دارم. یه دونه لینکسیس دارم که باز وایرلس روتر هست. به این امید دارم اینها رو نمایش میدم که شاید بتونیم عکس های متنوع تری رو ببینیم اینجا. این نمونه وایرلس روتر رو ببینید. نمای اینجا حالا به جز اون دکمه روشن و خاموش و چراغای راهنمایی که اینجا میبینید چیز زیادی به ما نشون نمیده، اما از پشت سر اگر دقت بکنید، پشت این روتر رو بهش توجه بکنید، میبینید که 4 تا پورت اترنت داره و یه دونه هم پورت اینترنت که برای اتصال به اینترنت به شبکه وان طراحی شده. عملا این 4 تا اینترنت توی این روتر میتونه کار سویچ رو هم براتون انجام بده یا اینکه سویچ ها بیان متصل بشن به روتر. این الان یک وایرلس روتر ارزان قیمت هست نسبتاً. نمونه دیگه اگر نمای باز پشتش رو ببینی، جنسش خب نمای خیلی خوبی از این الان ما میتونیم ببینیم. اینجا 2 تا پورت GE1 میبینین، یه دونه جای ماژول SFP، یه دونه پورت USB و همچنین 8 تا محل اتصال داریم که GE LAN هستن. GE که خاطرتون هست گیگابیت اترنت، جزو مباحث سرعت شبکه که جلسه پیش بحث کردیم. پورت های گیگابیت اترنت، پورت کنسول و اکسلیاری که تو این مدل دوتاش یک جاست، تو خیلی از روترها ممکنه جداگانه ببینیدشون، یعنی
پورت کانسول جداست، پورت اکسلیاری هم جداست، یک دونه محل برای اتصال پاور خارجی و دکمه روشن و خاموش. خاطرتون هست گفتیم سویچ ها دکمه روشن و خاموش ندارن، روترها دکمه روشن و خاموش دارن. و حالا چون نمای خوبی به ما داره میده این جنس، من بیام چراغ‌هاش هم بهتون نشون بدم. چراغ‌های راهنما یا LED های راهنما که برای پورت های پشت و اطلاع رسانی در مورد وضعیت روتر شما میتونید اینجا ببینید. خب این نوع روتر نامش هست سیسکو 890 سریز که از سری 890. این مدل دقیقاً 892 FSP هست. خب این از شکل ظاهری روترها. میخوام برم سر وقت ادامه بحثم، ولی بعد نمیدونم که شما یک سری هم به میکروتیک روترها هم بزنید. روترهای میکروتیک هم جزو مواردی هستند که خیلی معمول هستن، خصوصا توی ایران. نگاه کنید اندازش چقدر کوچکه. این باز یک روتره که میبینید دارای 5 تا پورته. از این 5 تا یه دونش داره برای اینترنت استفاده میشه و 4 تاش برای لن که میتونه این دستگاه الان این دستگاه ها معروف هم به روتر باکس، هم میتونن کار سویچ رو براتون انجام بدن هم کار روتر رو. بسیار خوب، بریم به سر وقت شبکه‌ای که میخوایم بسازیم. همونطور که توی این بورد میبینید ما میخوایم 2 تا لن بسازیم و با روتر اونها رو متصل کنیم. وارد محیط پکت تریسر میشم و پیاده سازی رو اونجا بهتون نمایش میدم. روتر با این نماد و سمبل توی کتاب‌های تئوری و توی بحث‌ها نمایش داده میشه. من یک روتر میگذارم و بعد یک روتر میگذارم و 2 تا سویچ هم قرار میدم و به هر کدام از سویچ ها میخوام چند تا کامپیوتر متصل بکنم. میام اینجا 3 تا PC اینجا میگذارم و 2 تا یا 3 تا PC هم این طرف. تعداد PC هاتون رو معمولا 1 دونه 2 تا بگیرید کافیه. حالا چون ابتدای کار هست من 3 تا میگذارم، ولی بعداً توی بحث ها هرچی سناریوهامون بزرگتر میشه معمولاً 1 یا 2 PC میذاریم که بتونیم ارتباط داخل شبکه ایشون رو تست کنیم، بیرون شبکه ایشون رو هم تست کنیم. خب میرم سر وقت کانکت. همطور که میبینید هیچ سوالی از من پرسیده نمیشه به خاطر اینکه توی آپشن سیمپل مود انتخاب شده. میام و با استفاده از کانکت کامپیوترها رو متصل میکنم به سویچ و بعد از سویچ یک لینک میزنم به روتر. باز به همین ترتیب میام سر وقت کامپیوترهای شبکه دومم، اونها رو هم متصل کنم به همدیگه به واسطه سویچ و سویچ رو متصل کنم به روتر. چه تنظیماتی میخوایم انجام بدیم؟ میام روی روتر، همونطور که اینجا میبینید شاید بهتر باشه من شکل رو یکم براتون توسعهش بدم. اجازه بدید اینو ببندم، جابجا کنم. یک کادر میکشم اینجا که بتونم هر سه اینها رو جابجا کنم و باز به همین ترتیب اینها رو هم جابجا میکنم. میارم میگذارم اینجا. میام به روی روتر کلیک میکنم. الان میتونین همزمان هم خود روتر رو ببینید و هم جدول ویرایش اطلاعاتش. اگر توجه بکنید پورت هایی که این روتر داره رو اینجا مشاهده میکنید. 2 تا پورت داره از این جنس. اگر خاطرتون نیست وقتی که نمیدونستیم اینها چه نوعی هستن میومدیم اینجا یه جای خالی کلیک میکردیم و راهنماش رو میتونستیم ببینیم. این پورت ها با این رنگ یکسان فست اترنت هست. اگر نارنجی تیره تر بود، پرتقالی بود، ما تحت عنوان گیگابیت اترنت. همونطور که از راهنمای رنگ اینجا میبینید 3 تا رنگ به اصطلاح زرد و نارنجی و پرتقالی که اینجا میبینید برای اترنت، فست اترنت و گیگابیت اترنت هست. این 2 نمونه برای
فایبر هستن، فیبرهای نوری که باز اونها هم برای فست و گیگابیتن و پورتای سریال. این دستگاه الان 2 تا فست اترنت داره، 2 تا پورت سریال داره و 2 تا پورت فیبر نوری که به این نمادهایی که اینجا هست توجه کنید. شماره های بالای این پورت ها نشون دهنده شماره پورت هست. الان پورت 00 پورتیه که ما وصل کردیم به این سویچ. به کدام پورتش وصل کردیم؟ به پورت 30 و از این سمت پورت 10 این روتر، یعنی این پورت رو ما متصل کردیم به پورت 30 این سویچ. به همین دلیله که اینجا این نمادها به عنوان LED ها، به عنوان چراغ‌های این پورت ها سبز هست، روشن هست و اتصال رو میگه لینک برقراره. هر کدام از پورت ها یک سری مشخصات میتونه داشته باشه که من برم سر وقت بحث فنی مربوط به اسامی که دارید. یک ویدیو تهیه کردم من تحت عنوان انواع نام در شبکه. لینک اون رو میگذارم توی این بالای صفحه و همچنین لینکش رو توی توضیحات پایین صفحه هم میذارم که بتونید بهش مراجعه کنین، اونجا نگاهی بهش بندازین. یک بحث جامعی در رابطه با انواع نام‌های شبکه انجام میده، اما کوتاه شده اون رو میخوام اینجا تو بحثم بگم به دلیل اینکه بهش نیاز داریم. هر پورتی توی شبکه وقتی که داره کار میکنه، پورت های اترنت، فست اترنت، گیگابیت اترنت، کلا پورت های شبکه، پورت های اترنت دارای چند نوع نام و آدرس میتونن باشن. یکی از این نوع ها اینه که مک آدرسه و یک کدام دیگه آی پی هست. یعنی شما برای هر پورت شبکه یه مک آدرس دارین و یک آی پی. حالا آی پی ورژن 4 رو دارین، آی پی ورژن 6 رو هم دارین. من میام اینجا به این پورت روترم آی پی میدم، مثلا 192.168.71. کلیک میکنم تو این قسمت، میبینیم که یک سابنت ماسک براش تعریف میشه. سابنت ماسک 3 تا 255. اگر بیام روی این پورت این سمت کلیک بکنم روی 10، باز میتونم اینجا هم یک آی پی دیگه تعریف کنم. اجازه بدین 192.168.72 رو تعریف کنم، همون جوری که توی جلسه پیش برای این پی سی ها تعریفش کردیم. ولی فراموش نکنین که اینجا روی روتر داریم تعریف میکنیم. من کلیک که میکنم به من پیام خطا میده، میگه the IP address is in the same subnet as another port on this device, please enter another IP address. این پیام خطا چی داره میگه؟ برای اینکه این پیام خطا رو کامل متوجه بشیم نیاز داریم که من یک سری توضیحات رو بهتون بدم. نیاز داریم که بهتر آی پی ها رو بشناسیم، آی پی های ورژن 4 رو بهتر بشناسیم. بریم سر وقت شناخت آی پی های ورژن 4. اما در مورد آی پی های ورژن 4، در رابطه با آی پی های ورژن 4 باید عرض کنم خدمتتون که اگر بیام سر وقت پورت 00، این آی پی رو ما اینجا دادیم. خب میخوام با شما در مورد آی پی های V4 یا آی پی های ورژن 4 صحبت بکنم. اما آی پی های ورژن 4 چی هستن؟ آی پی های ورژن 4 آی پی های 4 تکه هستن، همون 192.168.71 رو در نظر بگیرید. در حقیقت اینها
4 تا عددن که با استفاده از نقطه از هم جدا میشن. به این نقطه هایی که جدا کننده اینها هستن ما میگیم دات. که همون نقطه هایی هستن که شما توی آدرس های اینترنتی هم استفاده میکنید، مثلا google.com و شهرت خیلی زیادی هم داره تحت عنوان مثلا .com.ir. دارید از این نقطه ها ذکر میکنید. IP ورژن 4 یک IP 4 قسمتی هست، 4 تکه هست که از 4 تا عدد تشکیل شده. این عددا اصطلاحاً بهشون گفته میشه آکتت. به اینها میگیم آکتت یا اوکتت و منظور تکه 8 تاییه. حالا بیشتر در مورد آکتت صحبت میکنیم، فعلا اسمشون رو بدونید. این تیکه ها اوکتت هستن. هر کدام این آکتت ها میتونن یک عدد باشن، یک عدد بین 0 تا 255. بنابراین 192 168 71 یا آی پی خیلی معمول هست که ما ازش استفاده میکنیم. ولی اگر یه نفر بیاد بگه آقا یه آی پی هست 192 16 25 709، ما میگیم آقا این آی پی درست نیست، چون اجازه نداری 709 رو بگذاری. عددی که اینجا میتونی بذاری بین 0 تا 255 باید باشه. من اینم همین الان اشاره کنم که من صفرها رو طبق عادت به صورت یک او و یک اسلش به روی اون نشون میدم. معمولا کامپیوتریستا برای نشون دادن صفر از این روش استفاده میکنن، برای اینکه بین او و صفر تفاوت باشه به روی صفر همیشه یک اسلش میگذارن. خیلی خوب، پس آی پی آی مثل این، مثلا 292 16 71 یک آی پی اشتباهه، چون 299 از 255 بزرگتره. بنابراین حواستون باشه که آکتت اجازه نداره از رنج 0 تا 255 عدد دیگه ای رو بپذیره. خب توی این آکتت هایی که ما داریم به یه نحوی یکی از مهمتریناشون آکتت اول هست. آکتت اول جزو مهمترین ها محسوب میشه. به این بگم آکتت اول. چرا؟ چون خیلی از سنجش ها رو بر اساس آکتت اول ما در نظر میگیریم. یکی از ویژگی هایی که آکتت اول داره چی هست؟ معمولا آی پی های ورژن 4 رو میان کلاس بندی میکنن. از نظر کلاسی، از نظر کلاس های آی پی تقسیم بندی میکنن به 5 تا گروه A، B، C، D و E. اما این تقسیم بندی چه دلیلی داره و چه مفهومی داره؟ اجازه بدین من وایت بوردم رو یه مقداری خلوت بکنم که بتونیم راحت‌تر کار بکنیم و بحث بکنیم. کلاس های آی پی بر اساس آکتت اول قابل شناسایی هم. میگن اگه عددی که توی آکتت اول بود یک عددی بود بین 1 تا 126، اون وقت اون آی پی جزو آی پی های کلاس A هست. تفاوتی نمی کنید توی آکتت دوم چی باشه. من ستاره میگذارم. ستاره به این معناست هر چه میخواهد باشد. ستاره هر چه میخواهد باشد. ستاره هر چه میخواهد باشد. بنابراین اگر آکتت اول یه عددی باشه بین 1 تا 126، اون آی پی جزو کلاس A محسوب میشه. کلاس B از 128 شروع میشه تا 191. بقیه آکتت ها باز هم دارای اهمیت نیست. کلاس C از 192 شروع میشه تا 223.
باز هم بقیه آکتت ها اهمیتی نداره. کلاس D از 224 شروع میشه تا 239. بقیه آکتت ها اهمیتی نداره. کلاس E از 240 شروع میشه تا 254. من یه نکته هایی رو یادآوری کنم. اگر خاطرتون باشه ما گفتیم هر آکتت عددیه بین 0 تا 255. اینجا خبری از 0 نیست. همچنین 126 تا 128 عدد 127 رو ما اینجا نمیبینیم و همچنین توی کلاس E ما عدد 255 رو نمیبینیم. یعنی الان میبینیم 255 127 و 0 توی این چیزی که من اینجا نوشتم جایی نداره، در حالی که قبلا اشاره کردم که هر آکتت میتونه 0 تا 255 باشه. نکته های اینها رو جلوتر باز میگم. انگار خیلی این نکته هایی که خواهم گفت زیاد شده، هی مرتب نکته میگم بعد میگم که جلوتر میگم. دوستان در حقیقت خیلی از نکته ها رو من همین الان میتونم انباشته شده پشت سر هم بگم، ولی چون از لحاظ فراگیری فکر میکنم نتیجه خوبی نداره و بهتره که این نکته ها در جای خودش گفته بشه از لحاظ آموزشی. به همین دلیل این نکته ها رو گفتنشون رو به تعویق میندازم که البته این تعویق انداختن خیلی نیست. گاهی اوقات ممکنه بره برای 10-15 دقیقه بعد، گاهی اوقات ممکنه بره جلسه بعد، گاهی اوقات ممکنه 2-3 جلسه بعد گفته بشه، ولی از لحاظ مطلبی مطمئن باشین که من مطالب رو کامل بهتون خواهم گفت، جوری که آزمون رو با نمره خیلی خوب و با نتیجه خیلی خوب. نمره خیلی مهم نیست، هرچند تو آزمون‌های بین‌المللی نمره اهمیت داره از این لحاظ که نشون دهنده تجربه و کار شما هست، برخلاف آزمونایی که ما حالا توی کشورمون معمول هست. آزمونای بین‌المللی نتیجه خوب نشون دهنده تجربه بیشتر هم هست، چون آزمون به طرز بسیار هوشمندانه‌ای طراحی شده و استفاده میشه. خب من برگردم به صحبتی که داشتم. بنابراین صحبت در مورد 0 127 و 255 رو موکول میکنم به نکته هایی که بعداً خواهم گفت، بعضیشون تو همین جلسه، بعضیشون جلسه بعد. اما ممکنه این جدول رو شما توی اینترنت سرچ کنید و ببینید یه نفر آمده گفته که 0 جزو کلاس A یا 255 جزو کلاس E. هیچ اشکالی نداره. اون چیزی که من اینجا به شما میگم اونیه که خودم تجربی و مطلبی از لحاظ هم تئوری ها هم کارهای عملی بهش رسیدم. بنابراین از نظر تئوریک و اینها عادت کنید که توی اینترنت چند تا روایت مختلف بشنوید. مثلا خیلی جاها کلاس ای رو می‌نویسن از 240 تا 255. هیچ اشکالی نداره، اصلا بحثی هم نداره. اونها می‌نویسن جزء کلاس ایه ولی خب هیچ وقت استفاده نمی‌کنن 255. یا اونایی که 0 تا 126 رو می‌نویسن تو کلاس A ولی عملاً هیچ وقت ازش استفاده نمی‌کنن. یعنی بین نوشتن و ننوشتنش هیچ فرقی نیست، ولی من به این شکل تفکیکش می‌کنم چون باعث میشه تا شما دید بهتری داشته باشین و تو کار بتونین خیلی بهتر ازش استفاده. اما این کلاس‌ها به چه دردی می‌خوره؟ همونطور که می‌بینید اینجا من یه خط کشیدم و با این خطی که اینجا کشیدم کلاس A و B و C رو از کلاس D و E جدا کردم. این کلاس‌ها به چه دردی می‌خورن؟ عملاً توی کار ما کلاس‌های A، B و C رو خودمون شخصا برمی‌داریم و استفاده می‌کنیم و تنظیم می‌کنیم. اما کلاس‌های D و E کاربردهای خاصی دارن و چون D و E تکلیفشون خیلی راحت مشخص میشه، اجازه بدید من در موردشون صحبت کنم و بذارمشون کنار. کلاس E کلاسی آزمایشی برای اهداف خاص. این کلاس اصلا توسط ما استفاده نمیشه، بنابراین خیلی راحت ما کلاس E رو میتونیم کنار بگذاریم و هیچ بحثی روش نداریم فعلا، هیچ وقت. خب هیچ بحثی پس روی کلاس ای نداریم و کاربردی برای ما نداره، نه تو شبکه‌هایی که میسازیم نه تو تمرین‌هایی که انجام. در اختیار شرکت‌ها و سازمان‌های رده بالای اینترنت هست برای آزمایشات خودشون که ما هم ازشون خبر نداریم. حالا تو بعضی از کتابا نوشته برای آزمایشات نظامی استفاده میشه، بعضیا از این شایعه‌ها و چیزهای زیاد هست، ولی کلاً کلاس ای آزمایشی هست برای اهداف خاص.
اما کلاس دی برای مولتی کست استفاده میشه که باز جزء بعدن میگم است. یعنی ما میایم بعدن در مورد مولتیکست ها صحبت میکنیم که مولتیکست چی هست و چه کاری میکنه و در حقیقت مولتیکست رو جلسه آینده بهتون خواهم گفت. یادتون باشه هر آی پی که با 224 تا 239 یعنی 224 225 226 الی 239 شروع میشه، اینا همگی مولتیکست هستن. خب پس مولتیکست هم انشالله جلسه آینده در موردشون صحبت میکنیم. حالا بریم سر وقت A و B و C. دوستان آی پی های ورژن 4 رو اگر من بیام به این شکل نشونشون بدم، یه تیکه کوچولویی از اونها رو بهشون گفته میشه اسپشیال آی پی. به فارسی بهشون بگم آی پی های ویژه که بازم بعدا در موردشون صحبت میکنم. اما از آی پی های باقی مونده دارم در مورد کلاس A و B و C صحبت میکنم. دوستان آی پی های کلاس A و B و C که ما میخوایم استفاده بکنیم یه تیکه کوچولو خیلی کوچکه از اون، یه چند تایشون رو بهشون گفته میشن آی پی های ویژه و بعد بقیه آی پی هاش رو میان تقسیم بندی میکنن به دو تیکه اصلی. یه تیکش رو بهش میگن آی پی های پابلیک یا عمومی، یه تیکه رو بهش میگن آی پی های پرایویت یا خصوصی. آی پی های خصوصی و آی پی های عمومی. چه کسی این کار رو کرده؟ شرکتی هست به اسم یانا که یکی از وظایفش سازماندهی آی پی ها هست. یعنی در مورد آی پی ها تصمیم گیری میکنه، آی پی ها رو توزیع میکنه توی دنیا. ایشون اومده گفته من آی پی های کلاس A و B و C رو به دو گروه تقسیم میکنم. یه گروه آی پی های پابلیک، آی پی های عمومی و یه تیکه آی پی های پرایویت خصوصی. آی پی های عمومی رو میبره توی اینترنت استفاده میکنه و بابت اونها هم پول میگیره. یعنی میاد آی پی های پابلیک رو اجاره میده سالیانه، حالا گاهی اوقات 1 ساله، گاهی اوقات 3 ساله، گاهی اوقات 5 ساله، سالیانه اینها رو اجاره میده و اما آمده یک گروه از اینها رو تحت عنوان آی پی های پرایوت جدا کرده، گفته هر کس خواست میتونه بیاد از اینها توی لن ها استفاده بکنه. توی شبکه های لن شما میتونین از آی پی های پرایوت استفاده بکنید و توی شبکه های ون از آی پی های پابلیک. پس کسی اجازه نداره بره توی شبکه لن از آی پی پابلیک استفاده کنه، همونطوری که توی شبکه های اینترنت شرکت یانا آی پی های پرایوت رو توزیع نمیکنه. پس آی پی های پرایوت آی پی هایی هستن که توی لن استفاده میشن و آی پی های پابلیک آی پی هایی هستن که توی اینترنت استفاده میشن. چطوری ما بتونیم آی پی های پابلیک و آی پی های پرایوت رو تشخیص بدیم؟ شیوه تشخیص آی پی های پرایوت ساده است. من اینجا توی این جدولی که کشیدم این کنارش میام مینویسم آی پی های پرایوت. آی پی های پرایوت باز احتیاج دارم به این که ایریسرم رو بردارم، پاک کنم و بردارم، این مطالب اینجا رو پاک کنم که جدول بهتری داشته باشیم. اسپشیال آی پی، آی پی های پابلیک، آی پی پرایوت، همه اینها رو تو این جلسه و جلسه آینده بحث میکنیم و خیالتون راحت باشه آی پی ورژن 4 رو دید کاملی نسبت بهش خواهید داشت و روش کاملا مسلط میشین توی این یکی دو جلسه آینده. اما آی پی پرایوت توی کلاس A یانا گفته من آی پی هایی که با 10 شروع میشن و بقیهشون هیچ اهمیتی نداره رو اختصاص میدم به آی پی های پرایوت. یعنی از 1 تا 126 که ما اینجا اسم بردیم دوستان، از این 1 تا 126 فقط آی پی 10ش در اختیار شبکه های لنه، بقیه آی پی هاش در اختیار شبکه ون هست. اما برای کلاس B
آمده گفته 172 16 دو تا آکتت بعدی مهم نیست چی باشه، 172 17 و باز به همین ترتیب 18 19 20 21 22 23 تا برسه به 31. آمده تا 172. بذارید من جمع و جورتر بکشمش که جا بشه. 172 31. بقیه‌اش هیچ اهمیتی نداره. همه اینها جزو کلاس B هستن و برای کلاس C آمده 192 168 رو اختصاص داد. دوستان فقط این آی پی ها هست، یعنی آی پی های زرد رنگی که اینجا من براتون ترسیم کردم، فقط این آی پی ها هست که شما اجازه دارید توی لن ها استفاده بکنید و بقیه آی پی ها رو نمیتونید توی لن به دستگاهاتون بدید، به دلیل اینکه بقیه آی پی ها یا ویژه هستن یا پابلیک هستن. بنابراین از گروه کلاس های A و B و C توی آی پی ورژن 4 شما میتونید آی پی های دهی 172 16 تا 172 31 و 192 168 رو استفاده کنید. فراموش هم نکنید که وقتی دارید آزمون میدید دانش کافی نسبت به این اعداد باید داشته باشید. بسیاری از سوالها از این آی پی ها پرسیده میشه، هم تو آزمونهای نتورک کلاس هم تو آزمونهای CCNA و مطمئن خواهند شد که شما دانش کافی نسبت به آی پی های ورژن 4 دارید. حالا نمونه سوالاتش رو بعداً توی بعضی از ویدیوها حل خواهیم کرد. هر جا مناسب باشه من حتما سالهای آزمونی رو در موردش صحبت خواهم کرد. حالا که شناخت پیدا کردیم نسبت به این آی پی ها، برگردیم سر وقت سناریوی خودمون. خب دوستان خوبم، برگردیم به سر وقت سناریومون و ببینیم این آی پی ها اینجا چه کاربردی دارن. برگردم اینجا، داشتم این روتر رو بهش آی پی میدادم. میام اینجا روی صرف آی پی 192 168 71 رو دادم. 192 168 71 همونطور که میبینید با توجه به صحبتایی که کردیم جزو آی پی های پرایویت کلاس C هست. من انتظار ندارم که این اعدادی که نوشته شد و شناختین رو شما در عرض یه جلسه دو جلسه آینده حفظ کنید، ولی باید به مرور هر روز بیاین یه نگاهی به این جدول بندازین و باهاش مانوس بشین. رفته رفته تو کار و تمرین ها انقدر ازشون استفاده میکنین که این اعداد رو خود به خود حفظشون میکنین، هم آی پی های پرایویت رو هم آی پی های پابلیک رو. در مورد آی پی پابلیک هنوز هیچ صحبتی نکردم، شما فقط آی پی پرایویت رو الان میشناسید. پس من اومدم اینجا یه دونه آی پی پرایویت کلاس C دادم به عنوان این پورت روتر که وصل شده به شبکه لن 1 من. اما سابنت ماسک چی هست؟ دوستان همونطور که ما دارای نام و نام خانوادگی هستیم، کامپیوترها هم آی پی هاشون نشون دهنده دو قسمت هست و بعد حالا جلوتر که میریم میبینیم تو حالتهای حرفه‌ای‌تر، خیلی حرفه‌ای‌تر میتونه دارای 3 قسمت باشه. اجازه بدیم بهتون نشون بدم. توی تمرینی که اینجا میبینیم من اومدم و آی پی 192 168 70.1 رو نشون دادم و ماسکی هم براش در نظر گرفته شده 255 255 255 و 0. نام من کاظم نیسی هست.
خب این کاظم نیسی نشون دهنده چیه؟ شما با سیستم نام و نام خانوادگی از بچگی آشنایی دارید و میدونید که یک جا نام نوشته میشه، یک جا نام خانوادگی. در حقیقت نام خانوادگی نشون دهنده اینه که شما عضو یک گروه بزرگتری از انسان‌ها هستین، عضو یک گروهی از انسان‌ها هستین که این گروه، حالا به این گروه ما میگیم فامیل، این فامیل با این عنوان نیسی شناخته میشن و این یک عضو واحد از این گروه محسوب میشه. کامپیوترها هم این شکلی هستند. کامپیوترها میان و در داخل خودشون یک قسمتی رو به عنوان عدد عضو در نظر میگیرن و یک سری از اعداد رو به عنوان عدد گروه. در حقیقت میتونید این شکلی در نظر بگیریم که خانواده 192 168 70 عضو شماره یکشون. توی دنیای کامپیوتر به جای اینکه ما بگیم گروه، به جای اینکه بگیم خانواده، به جای اینکه بگیم نام فامیل، بهش میگیم شماره شبکه، یا به انگلیسی بنویسم و از این بعد انگلیسیش هم استفاده میکنم، بهش میگیم نتورک آیدی و به اون قسمتی که نشون دهنده عضو هست میگیم هست آیدی. پس هر آی پی دو تیکه است، یه تیکه نتورک آیدی که نشون دهنده اینه که شماره شبکه چنده، این گروه هست کامپیوترها که توی این شبکه دارن کار میکنن، همگی نتورک آیدیشون یکسانه، مثل دقیقاً اون که تمام افراد یک خانواده نام فامیلشون یکسانه. مثلا تمام خانواده ما نام فامیلشون نیسی هست، حالا اعضا فرق میکنه، طاها، آلا، کاظم. خب حالا یک نام خیلی پیچیده رو در نظر بگیریم. مثلا فرض کنیم که نام یک بنده خدایی هست علیرضا پور احمدی نژاد. حالا یه مقدار من عجیب غریب در نظر گرفتم این اسمو. ممکنه یه نفر بیاد بگه آقا نام فامیل شما چی هست؟ توی این نام علیرضا پور احمدی نژاد یه نفر بپرسه آقا نام فامیل چی هست؟ طرف میگه خب احمدی نژاد، میگه نه آقا جان، نام فامیل ما رضاپور احمدی نژاده. ممکنه یه نفر دیگه بیاد بگه نه، امکان داره این علیرضا باشه، اسم فامیل پور احمدی نژاده. یه نفر دیگه ممکنه بیاد بگه نه آقا جان، اسم ایشون علیرضا پور هست، احمدی نژاد فامیل هست. این در حقیقت وقایعیه که ممکنه اتفاق بیفته. من دارم براتون حالا صحبتش میکنم. میان توی شبکه ها میگن برای اینکه ما قطعاً مطمئن باشیم کدوم تیکه نام فامیل هست و کدوم تیکه مربوط میشه به اسم، ما میایم سابنت ماسک رو استفاده میکنیم و توی این سابنت ماسک ما 255 میگذاریم هر جایی که نام فامیله و بعد 0 میگذاریم برای هر جایی که نام هست. به این ترتیب قسمت نتورک آیدی رو که گاهی اوقات به صورت مختصر با نت آیدی نشون میدن رو از هست آیدی جدا میکنیم. یعنی سابنت ماسک یه روش هست برای اینکه قسمت نت آیدی و هست آیدی رو مشخص کنه. و حالا نکته خوب و جالبش این هست که توی کلاس های A, B و C ما سابنت ماسک های استاندارد رو داریم. کلاس A همیشه از سابنت ماسک زیر استفاده میکنه. کلاس A از سابنت ماسک 255 و 3 تا 0 استفاده میکنه.
یعنی فقط اون عدد اول، آکتت اولش نت آیدیه، بقیه قسمت ها هست آیدی محسوب میشن. کلاس B 2 تا 255 رو استفاده میکنه به عنوان نت آیدی و دو تا آکتت بعدی رو به عنوان هست آیدی. و کلاس C که معمولا ما بیشتر از اون استفاده میکنیم توی شبکه های لنمون، هیچ اجباری هم نیست که هر کدام رو خواستین استفاده کنین، کلاس A، کلاس B و کلاس C، ولی معمولا عادت داریم که اون رو استفاده میکنیم به خاطر راحتی کار. دارای 3 تا 255 هست، 3 تا 255 و هست آیدیش فقط یه اکتته، اکتت آخر. دوباره برگردم سر وقت سناریو. توی سناریو اگر توجه کنیم وقتی من 192.168.71 میذارم خودش اتوماتیک متوجه میشه، به خاطر اینکه با 192 شروع شده، متوجه میشه که کلاس C هست. بنابراین توی ساب نت ماسک خودش اتوماتیک 3 تا 255 صفر رو قرار میده. شما میتونید اگر خواست بیاد اینو ویرایش بکنید، ولی چون استاندارد کلاس C 3 تا 255 صفره، خود اون این رو براتون به صورت آماده قرار داده. اگر اینو عوض کنم چی؟ من بیام اینو پاکش کنم، این رو هم پاک کنم، اینم پاک کنم، بیام اینجا یه آی پی دیگه بذارم مثلا 10.0.0.1. ببینید چه ماسکی میگذاره، 255 3 تا صفر، یعنی اومده از ساب نت ماسک کلاس A استفاده کرده. باز این رو پاکش کنم، این بار بیام 172 16 10 20. میبینین این بار ساب نت ماسک کلاس B رو گذاشته. پس به این دلیله که ساب نت ماسک اتوماتیک تنظیم میشن، چون تشخیص میدن با توجه به آکتت اول، تشخیص میدن آی پی تون مال کدام کلاسه و با توجه به این که اون رو تشخیص میدن میرن و ساب نت ماسک رو اتوماتیک پر میکنن. و یاد هم گرفتیم که ساب نت ماسک نشون دهنده چیه؟ دو تا آکتت اول یعنی این شبکه نت آیدیش 172.16 و دو آکتت دوم 10.20 در حقیقت هست آیدیه، شماره این پورته، شماره اختصاصی این پورت 10.20. تمام شبکه سمت چپتون، تمام دستگاهاش معموله که اونها هم باید نت آیدیشون 172.16 باشه تا بتونن با همدیگه ارتباط برقرار کنن. من برگردم و اینجا برای این قسمت آی پی 192.168.71 رو بگذارم و ماسکش رو هم اگر پاک کنم دوباره کلیک کنم، خودش اتوماتیک ماسک مناسب کلاس C رو براش تنظیم میکنه. این شد آی پی این پورت که به این شبکه متصله. میام سر وقت پورت 1.0. شما اجازه ندارید که در سمت دیگه یک روتر آی پی داشته باشین که نت آیدیش شبیه به سمت چپ باشه. پورت های روتر یا بازوهای روتر آی پی هاشون باید در شبکه های مختلفی باشه، چون اصلا وظیفه روتر اینه که بیاد شبکه های مختلف رو به هم دیگه وصل کنه. حالا اگه قرار باشه شما بیایید و آی پی هایی با نت آیدی همانند بذارین تو روتر میگه اصلا این پس این وسط من چه کارم، قرار بوده دو تا شبکه مختلف باشه، حالا شما اومدین دو سمت من شبکه های مثل هم گذاشتین، خب این چه کاریه؟ منو وردارین سویچ ها رو به هم دیگه مستقیما وصل کنین. به همین دلیل روتر نمیپذیره که اینترفیساش، پورتاش آی پی های با نت آیدی همسان داشته باشن. برگردم اینجا دوباره سعی کنم آی پی 192.168.70 حالا 2 رو بدم. زمانی که میخواد ماسکم تنظیم کنه متوجه میشه این مشابهه، حالا این پیام رو میده. الان شما دیگه معنای دقیق و حرفه‌ای این پیام خطا رو میدونید. گفته میخونم براتون و خواهشم میکنم پا به پای من توی جلسات انگلیسیتون رو قوی بکنین. هر جا هر سوالی دارین توی قسمت کامنت ها برای من بنویسین در رابطه با حالا زبان، پیام ها، خطاها، با همدیگه بحثشون میکنیم و این لغات رو یاد بگیریم. یعنی بین جلسات مختلفی که من براتون میذارم 2 روز 3 روز فاصله هست
توی درس CCNA مون بنابراین شما فرصت دارین هم کلمات تخصصی زبانشون رو بخونین، چون خوندن اینها به شما کمک میکنه پیام‌های خطای بعدی، کتابای تخصصی، جداول و بروشورها و کاتالوگا رو خیلی بهتر بخونین. بنابراین اصلا جای چانه زنی نداره. انگلیسی تخصصیتون رو خوب کنین. انگلیسی تخصصی هم خیلی آسان‌تر است از انگلیسی محاوره‌ای. یعنی خیلی راحت میتونید بخونید و باهاش آشنا بشید. خب دوباره پیام رو بخونم. The IP address is in the same subnet as another port on this device. The IP address، جملات تخصصی مونم وقتی میخونیم اصلا تمام اون کلماتش خودش رو استفاده میکنیم توی صحبت‌های روزمره‌مون، یعنی خیلی احتیاج به ترجمه نداره. The IP address یعنی آدرس IP is in the same subnet. میگه سابنتش، منظور از سابنت همون نتایدیه، از سابنت ماسک. سابنت ماسک یعنی ماسک اون نتایدیتون. میگه the same subnet as another port. میگه این چیزی که اینجا نوشتی سابنتش same یعنی مشابه. in the same subnet میگه سابنتش مشابه از another part، تکه دیگه. میگه این آی پی آدرسی که گذاشتی سابنتش مشابه پورت دیگه است on this device، رو همین دستگاه. please enter another IP address. لطفا یه آی پی آدرس دیگه رو امتحان کن. میگم خیلی خوب باشه. اینجا بیام این سمت کلاس C گذاشتم، این رو کلاس A بذارم. میگم آی پی این طرفو میذارم 10.0.0.1 که چون کلاس A اتوماتیک سابنت ماسک. بچه‌ها همونطور که گفتم میتونین اینا رو عوض کنین. مثلا اینو یه چیز دیگه بذاریم، بنویسم 255. آیا اینو بذارم 255 دارم کلاس B استفاده میکنم؟ خیر، چون 10 اگر یادتون باشه جزو کلاس A بود و سابنت ماسک کلاس A هم یه 255. اگر شما بیاین یه جوری آی پی و ماسک رو استفاده کنید که کلاس آی پی تون به سابنتتون نخوره، اصطلاحاً میگن شما دارین بی کلاس کار میکنین، کلاس لس دارین کار میکنین. اصطلاح کلاس لس وقتیه که آی پی کلاستون با ماسک کلاستون به هم نخوره. اگر مثل همدیگه باشه میگیم که دارین کلاس فول کار میکنین. پس ما این اصطلاح رو هم شناختیم. یه اصطلاح داریم به اسم کلاس لس یعنی بی کلاس و یه اصطلاح داریم به اسم کلاس فول. خدا رو شکر اومدیم و آشنا شدیم با بحثای آی پی مون تا اندازه زیادی، هرچند نکته های خیلی زیاد دیگه هم هست که آشنا بشیم، ولی ما کاربردی و به صورت عملی میخوایم بریم جلو. من اومدم به پورت سمت چپ این روتر 192.168.71 رو دادم، به پورت سمت راست 10.0.0.1 رو دادم و الان این روتر بین این دو شبکه میتونه ایجاد ارتباط بکنه. نکته مهمی هم که میخوام باهاش این جلسه آشنا بشین و توضیحات مفصل ترش رو توی جلسه بعدی بهتون خواهم گفت، در رابطه با یک سرویس خیلی خوبه به اسم DHCP. سرویس DHCP سرویسیه که میتونه زحمت آی پی دادن به کامپیوترها و دستگاه ها رو تو شبکه بکشه. بنابراین اگر شما توی شبکتون DHCP داشته باشید، اون موقع احتیاج نیست بریم روی هر کامپیوتری آی پیشو تنظیم کنیم. خود DHCP به صورت اتوماتیک آی پی میده. خبر خوبی که هست اینه روترها و سویچ ها میتونن به صورت DHCP، به صورت سرویس DHCP تو شبکه کار کنن، یعنی میتونن آی پی اتوماتیک بدن. چه معنایی داره تو سناریوی ما؟ من این روتر رو اومدم به این پورتاش آی پی دادم، احتیاجی نیست فعلا تو این سناریو کار خاص دیگه ای انجام بدین. کافیه بیاین رو دستگاه ها، این آی پی نداره، ماسک هم نداره، ولی وصل به این سویچه که این سویچه وصل به این روتره از طریق پورت 00. روی 00 شما آی پی دادید. میتونین بیاین اینجا بگین use DHCP، از DHCP استفاده کن واسه گرفتن آی پی.
DHCP دقت کنین 3 تا تنظیم به این دستگاه میده. اول IP میده، ماسک میده و گیتوی. اگر گیتوی رو نگاه کنین 71 دقیقاً IP این پورت هست که اینجا داده میشه به این. میام روی بعدی، روی PC 10 اینجا میگم use DHCP، این رو میبندم. PC 11 باز use DHCP. میبینین چقدر راحت این روتر به دستگاه ها میتونه آی پی بده. به همین ترتیب میام سر وقت این سیستم use DHCP رو که میزنم از این 1/0 بهش آی پی داده میشه و گیتویش هم نگاه کنین 10.0.0.1 بود، میاد 10.0.0.2 رو میده به این. طبیعتاً به بعدی 10.0.0.3 رو میده، به بعدی 10.0.0.4. به این ترتیب این روتر به صورت DHCP کار پخش کردن IP رو هم اینجا انجام داد. مطالب تئوریمون خیلی زیاد بود ولی میبینین که عملاً تو کار به چه شکل استفاده میشن این مطالب تئوری. میام تو سیمولیشن میگم یه پاکت، این پاکت رو پاک کنم، میگم یه پاکت میخوام از این 9 بره سر وقت 14. یه پاکت هم لطفاً از این PC 13 بفرست به PC 11. میگم آیا امکانش هم هست که یه پاکت از 12 بره به 14؟ حالا بیاییم ببینیم چه اتفاقی میفته. پاکت ها ارسال میشن به سویچ ها، بعضیاشون اگر من نگه دارم اینجا بعضیاشون داخل همون شبکه منتقل میشن و با موفقیت میرسن به مقصد، بعضیای دیگه میرن راهی روتر میشن و از داخل روتر جابجا میشن به شبکه های دیگه و به این ترتیب تمام پکت ها به مقصدشون میرسن. توی این سناریو ما 2 تا شبکه درست کردیم، لن 1 و لن 2 و IP ها رو روشون تنظیم کردیم، روتر رو تنظیم کردیم و ارتباط بین دوتا رو برقرار کردیم. فراموش نکنین ما تازه جلسه دوم هستیم از راه درازی که میخوایم بریم. حتما اصلا هیچ جای چک و چونه ای نداره، جای هیچ بحثی نداره. پکت تریسر رو اجرا بکنید، برید اینها رو توش پیاده سازی بکنید و ازش نتیجه بگیرید، جواب بگیریم. پکت ها میخوام منتقل بشه به همین شکلی که اینجا میبینیم. دوباره فیلمو بیارم اول، دوباره پخش بکنم. تایم، زمان اول، لحظه دوم، لحظه سوم، لحظه چهارم، لحظات یا پریودهای زمانی که دارین هر پکت کجاست، گاهی اوقات تو سویچه، گاهی اوقات تو روتره، تا برسه به مقصد. میبینین با 7 پریود زمانی، با 7 لحظه زمانی. حالا ممکنه این هفته، این تایمی که اینجا هست منظور ثانیه یا میلی ثانیه و اینها نیست. خب منظور 7 پریود زمانیه. حالا هر چیزی میتونه باشه که البته بعد در موردش بیشتر صحبت میکنیم. خب توی 7 پریود زمانی تمام پکت هایی که توی شبکه شما تنظیم کرده بودین رد و بدل شد. بنابراین انتظار دارم 2-3 بار قبل از جلسه آینده این سناریو رو پیاده سازی کنین. یعنی پیاده سازیش کنین، پاکش کنین، دوباره پیاده سازی کنین، پاکش کنین، دوباره پیاده سازی کنین. آی پی های مختلف مربوط به کلاس A و B و C رو استفاده کنین. یعنی یه بار کلاس A رو استفاده کنین، یه بار کلاس B رو، یه بار کلاس B و C رو با هم استفاده کنین، کلاس A و C رو استفاده کنین. همه اینها رو استفاده کنین، 2-3 بار اینو اجرا کنین. من میخوام این سناریو رو ذخیره‌اش کنم که تو جلسه آینده در موردش باهاتون صحبت کنم. میام توی فایل، میگم که این سناریو رو میخوام سیو کنم. میگه اسمش رو میخوای چی بذاری؟ میگم اسمش رو بذار CCNA جلسه دوم سناریوی 01 سیو. تا همینجا کافی هست. جلسه آینده ادامه بحث‌های مربوط به ساختن شبکمون و همچنین بحث‌های مربوط به
IP ها رو ادامه میدیم تا به امید خدا روی IP های ورژن 4 مسلط بشین. یه چند تا تست هم من از توی کتابای سیسکو و CCNA 2024 و آزمون‌های 2301 براتون در رابطه با این موضوعایی که صحبت کردم توی این جلسه و جلسه قبل میارم که با اون نمونه سوال‌ها و تست‌ها هم آشنا بشید. خب دوستان، این هم از مطالب این جلسه. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. اگر این ویدیو رو دوست داشتین یادتون نره که لایکش کنین و اگه تا حالا سابسکرایب نکردین پیشنهاد میکنم که سابسکرایب کنید و زنگولش رو هم بزنین تا به شما برای ویدیوهای بعدی اطلاع رسانی بشه. به امید روزای بهتر و خدا نگهدار. من کاظم نیسی هستم و شما تماشاگر یکی از ویدیو درس های دوره CCNA 2024 با شماره اگزم 2301 بودید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. تا ویدیوی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. مرامتون عشق، عشقتون ماندگار.